بسم الله الرحمن الرحیم. این کیس 895 پارت دوم پولمنری هایپرتنشن که شامل تشخیص و تداوی پولمنری هایپرتنشن می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتوران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد قبولشان قرار گیرد. برای تشخیص مریض های پولمنری هایپرتنشن هیستری، فیزیکال اگزامینیشن و یک سلسله معاینات لابراتوری ایجاب میکنه. معمولا در الکتروکاردیوگرام right axis may have sinus tachycardia, right atrial enlargement و همچنان right ventricular hypertrophy قسمی که شما در اینجا میبینین با وضاحت دیده شده میتونه که دلالت به right side pressure overload و یا pulmonary hypertension می نماید. چست اکسری مریض های pulmonary hypertension proximal pulmonary artery enlargement و peripheral pruning می داشته باشه. همچنان در نزد مریض ها کاردیومگالی ناشی از enlargement right atrium و ventricular دیده شده می تانه. در نزد از این مریض ها pleural effusion uncommon می باشه. در CT پولمونری انجیوگرام قطر پولمونری آرتری از آورتا کرده بزرگتر می باشه. همچنان در نزد مریضا کاردیومگالی و بزرگ شدن رایت ونتریکول و پریکاردیال افیوژن هم دیده شده میتونه. در اینجا چست اکسری مریض برای شما نشان میده. اگر شما توجه کنین پولمونری آرتری فوق العاده متبارز می باشه. همچنان این مریض یک مریض mitral stenosis می باشه همراه با prominent pulmonary artery و pulmonary hypertension و increased vascular marking با وضاحت دیده شده میتونه. اگر نزد مریضا CT آنژیوگرام در استاندارد ویو قطر pulmonary artery نظر به ascending و descending aorta چندین برابر بزرگتر می باشه. همچنان کرونال ویو پولمونری آرتری را نشان میده که فوق العاده بزرگ انلارج و دایلتیشن می داشته باشه. همچنان در CT آنژیوگرام در کاردیاک ویو رایت ساید چمبر همراه با مواد کانتراست مملو و فوق العاده بزرگ شده می باشه نظر به لفت ساید چمبر که در قسمت خلفی موقعیت می داشته باشه. همچنان در هپاتیک ویو CT آنژیوگرام نظر به بلند بودن فشار پولمونری آرتری انفیریا وینا کاوا و همچنان ریگارجیتیشن مواد کانتراست در جگر و یا کبد با وضاحت دیده شده میتونه. همچنان در ونتیلیشن پرفیوژن سکن مریضایی که پولمونری آرتریال هایپرتنشن می داشته باشند unremarkable می باشه. برخلاف در مریضای کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن مولتیپل سگمنتال مسمچ بین پرفیوژن و ونتیلیشن دیده شده میتونه. برای اسکرینینگ و یا تحریه مریضای کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن VQ اسکن تست چویس می باشه. CT آنژیوگرام و یا CT پولمونری آنژیوگرام معمولا پراکسیمال کرونیک ترومبو امبولیزم نشان میده اما پریفرال نشان داده نمیتونه. گولد استاندارد تست به مریضای کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن آنژیوگرافی پولمونری می باشه. در پولمونری آنژیوگرافی کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن نقاط مهمی که دیده میشه عبارت از پراکسیمال اوکلوژن و همچنان وب و استینوسیس، پوست استینوسیس دایلیشن و پاوچ دفکت تمام از این نقاط تشخیصی آنژیوگرافی به مریضای کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن می باشه. پولمونری فانکشن تست در مریضای پولمونری هایپرتنشن میتونه unremarkable، obstructive و یا restrictive و یا mix. معمولا در نزد از این مریضا diffusion capacity کمتر از 50% predicted value می باشه. همچنان اکوکاردیوگرام در مریضای پولمونری هایپرتنشن فوق العاده مهم می باشه. اینجا حالت نرمال نشان میده. اگر شما توجه کنین رایت ونتریکول و رایت اتریوم یعنی رایت ساید چمبر نظر به لفت ساید چمبر فوق العاده کوچک می باشه. برخلاف در مریضای پولمونری هایپرتنشن رایت ساید چمبر
بیشتر و یا بزرگتر از لفت ساید چمبر می باشه که البته در اینجا با وضاحت دیده می دانین. اکوکاردیوگرام در تشخیص پولمونری هایپرتنشن رول داشته، چنانچه در مطالعه که در استرالیا صورت میگیره 160,000 مریض مورد اکوکاردیوگرام قرار میگیرند. 10% از اونا سیستولیک پولمونری آرتری پرشرشان بالاتر از 40 mmol مرکوری می باشه. در این جمله 0.5% کرونیک ترومبوامبولیک پولمونری هایپرتنشن، پولمونری آرتریال هایپرتنشن 2.3% و اکثریت از اینا لفت هارت دیزیز می داشته باشند. همچنان باید به خاطر داشته باشین که اکوکاردیوگرام در استیمیت پولمونری آرتری پرشر میتونه که اوور استیمیت، البته برنگ سیاه نشان داده شده، اندر استیمیت برنگ نارنجی نشان داده شده و به درستی بعضی اوقات میتونه که تشخیص کنه که برنگ زرد نشان داده شده می باشه. تمام مریضایی که پولمونری هایپرتنشن می داشته باشند ایجاب رایت هارت کاتترایزیشن می کنه که البته گولد استاندارد تست در نزد مریضا نه تنها بر تشخیص پولمونری هایپرتنشن، همچنان در تشخیص تفریقی و همچنان وازو دایلیتر تستینگ کمک می کنه. همچنان باید به خاطر داشته باشین یک سلسله تست های دیگه که شامل های ریزولوشن سی تی اسکن، کاردیوپولمونری اکسرسایز تست، پولیزومنوگرافی، ارتریا بلاد گاز، هپاتایت سیرولوژی و در بعض اوقات لفت هارت کاتترایزیشن برای ایوالویشن کرونری آرتری دیزیز در نزد از این مریضا توصیه می گردد. به صورت خلاصه مریضایی که امرا با پولمونری هایپرتنشن نزد شما مراجعه می کنند، اپروچ کرونیک ترومبوامبولیک پولمونری هایپرتنشن یعنی تشخیص متعاقب هیستوری فیزیکال اگزامینیشن و همچنان اکوکاردیوگرام وقتی که نزد مریضا صورت گرفت بعداً در نزد مریضا ویکیو اسکن صورت میگیره. اگر که پرفیوژن اسکن در نزد از این مریضا نرمال باشه، کرونیک ترومبوامبولیک پولمونری هایپرتنشن در نزد مریضا رول اوت میگرده. اگر که پرفیوژن اسکن در نزد مریضا ابنورمال و یا اندترمینانت باشه، متعاقبا نزد مریضا سی تی آنژیوگرام، ام آر آی، پولمونری آنژیوگرافی هم نزد مریضا صورت میگیره. البته برای تشخیص و تداوی از اینا کامبینیشن و یا مولتی دیسیپلینری دیسکشن بین تیم رادیولوژی، پولمونولوژی و همچنان سرجن باید صورت بگیره. مریضایی که همراه با کرونیک ترومبوامبولیک پولمونری هایپرتنشن نزد شما مراجعه میکنه معمولا در نزد مریضا انتیکواگولیشن شروع میگرده. بعدا مریضا باید برای سرجیکال انترونشن ایوالویت گردن. مریضایی که پراکسیمال پولمونری کرونیک ترومبوامبولیک می داشته باشند معمولا برای عمل جراحی هم کدام کانترا اندیکیشن نمی داشته باشند، باید که پولمونری اند ارتریکتومی در نزد مریضا صورت بگیره. اگر این مریضا ایجاب عمل سر جراحی را نمی کنند معمولا تداوی داخله نزدشان توصیه می گرده. اگر مریضا کرونیک ترومبوامبولیک پولمونری هایپرتنشن می داشته باشند اما کلات و یا ترومبوسیس در قسمت پریفرال و یا محیطی لنگ قرار می داشته باشه، این مریضا معمولا آماده لنگ ترانسپلانت می گردن. اگر که مریضا استطبابات و یا مساعد برای لنگ ترانسپلانت نمی باشند، نزد از این مریضا هم مدیکال تریتمنت توصیه می گردد. البته این سلاید نشان میده که عمل جراحی در مریضایی که کرونیک ترومبوامبولیک پولمونری هایپرتنشن و پراکسیمال کلات می داشته باشند معمولا فایبروتیک کلات به این شکل از داخل پولمونری آرتری و برانچ پولمونری آرتری بیرون شده نتایج فوق العاده مثبت می داشته باشه. مریضایی که گروپ دوم پولمونری هایپرتنشن یعنی سکندری لفت هارت دیزیز می داشته باشند باید تداوی کاردیاک و یا هارت در نزد مریضا صورت بگیره. اگر مریضا سیستالیک و داستالیک هارت فیلر می داشته باشند باید مورد تداوی قرار بگیره. مریضایی که والولر دیزیز می داشته باشند باید مورد والو ریپلیسمنت قرار بگیرن و مریضایی که پولمونری وین استینوسیس می داشته باشند نزد مریضا پولمونری وین استنتینگ گذاشته می شود.
مریضایی که در گروپ سوم یعنی کرونیک رسپیراتوری و هایپاکسیمیا می داشته باشند باید تداوی سببی نزدشان گردد. گروپ چهارم که کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن می داشته باشند باید اینا به سرجیکال انترونشن و یا ترومبو اند ارترکتومی ایوالویت گردند. تداوی های دیگه که در نزد مریضا به صورت عموم توصیه می‌گرده شامل انتی کوآگولانت، دیورتیک، دیجاکسین، اکسیژن، کلسیم چینل بلاکر، اکسرسایز و سالت ریستریکشن می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین تداوی داخله در مریضای پولمونری هایپرتنشن به صورت عموم 3 چینل و یا 3 پاتوی را زیر تداوی میگیرن. یکی عبارت از پاتوی پروستاگلاندین که معمولا از پروستاسیکلین درایوتیو استفاده میگرده که میتونه باعث وازودایلیشن و انتی پرولیفریشن گردد. پات دوم عبارت از انتی اندوتیلیان پاتوی می باشه که البته در اینجا هم وازو کانسترکشن و پرولیفریشن مانع میگرده. پات سوم که مورد تداوی باید قرار بگیره معمولا از ادویه فاسفو دای استرس تایپ 5 اینهیبیتور که هی هم میتونه باعث وازودایلیشن و انتی پرولیفریشن در نزد مریضا گردد. البته در اینجا ادویه که چینل و یا پاتوی پروستاگلاندین مورد تداوی قرار میتن که از فامیل پروستاسیکلین می باشه شامل اپو پروستینول، تریپروستینیل، الوپراست می باشه. انتی اندوتیلین شامل بوزانتین و امبرسانتین می باشه. البته گروپ سوم که عبارت از فاسفودایسترس 5 اینهیبیتور می باشه شامل ترادالافیل و سلدانافیل و بالاخره تداوی اخیری که برای مریضای کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن توصیه میگرده عبارت از ریو سیکویت و یا ادمپاس می باشه. البته در این سلاید به صورت مختصر قیمت های امی 3 کلاس ادویه را برای شما نشان میده که البته در ایالات متحده امریکا فوق العاده یعنی از 12,000 تا تقریبا سالانه 175,000 دلار امریکایی مصرف می داشته باشه. ریسک مورتالتی در مریضای پولمونری ارتریال هایپرتنشن باید تحری گرده. مریضایی که های ریسک یعنی وفیات بلند می داشته باشند معمولا های رایت اتریال پرشر و کاردیاک اندکسشان پایین می باشه. این مریضا پریکاردیال افیوژن و رایت ونتریکولار دیسفانکشن هم می داشته باشند. BNP در نزد از این مریضا بلند 6 minute walk distance کمتر از 300 متر، WHO کلاسیفیکیشن یعنی از نقطه نظر کلینیک هارت فیلر استیج 4 می باشند، پروگریشن رپید می داشته باشند، رایت ونتریکولار فیلر اویدنسش در نزد مریضا دیده شده میتونه. مریضایی که لو ریسک فاکتور می داشته باشند این اعراض و یا این نقاط در نزدشان دیده نمیشه. مریضایی که بین از این دو گروپ یعنی به صورت متوسط ریسک قرار می داشته باشند اینا را معمولا از نقطه نظر وفیات مورتالتیشان به صورت متوسط می باشه. بالاخره تداوی در نزد مریضای پولمونری هایپرتنشن مخصوصا ایدیوپاتیک پولمونری ارتریال هایپرتنشن لانگ ترانسپلانتیشن می باشه که می تونه سینگل و یا دبل لانگ ترانسپلانتیشن در نزد مریضا صورت بگیره. البته 5 year سروایول از این مریضا در حدود 50% و 10 سال سروایولشان کمتر از 25% می باشه. به صورت خلاصه نقاطی که در پولمونری هایپرتنشن به خاطر داشته باشین اکوکاردیوگرام تشخیص پولمونری هایپرتنشن به درستی کرده نمیدانه. تمام مریضای پولمونری هایپرتنشن ضرورت به رایت هارت کاتترایزیشن می داشته باشند برای تشخیص و همچنان برای تداوی از این مریضا. البته پولمونری هایپرتنشن یک مرض پروگریسیو می باشه. بر علاوه تداوی داخله لانگ ترانسپلانتیشن تداوی نهایی از این مریضا را تشکیل می دهد. نقاطی که در قسمت کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن باید به خاطر داشته باشین معمولا مریضایی که نزدشان اسپلنکتومی انجام میشه، کرونیک انفلاماتوری کاندیشن، سابقه پولمونری امبولیزم، همچنان استافیلوکوکای
بکتریمیا به حیث ریسک فاکتور برای مریضای کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن قبول شده میتونه. تنها 4% مریضایی که پولمونری امبولیزم می داشته باشند در ظرف 2 سال آینده با کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن مصاب می گردند. بنابراین در نزد از این مریضا بعد 6 ماه 2D اکوکاردیوگرام ما انجام میدیم. اگر که پولمونری ارتری پرشر مریضا هنوز هم بلند باشه، این مریضا ایجاب رایت هارت کاتترایزیشن میکنه که تشخیص قطعی کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن در نزد مریضا صورت بگیره. نقاط را که در قسمت کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن به خاطر داشته باشین قرار زائل می باشه. نورمال VQ استادی معمولا کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن رول اوت می نماید. CT آنژیوگرام پراکسیمال کلات نشان میده، اما در نشان دادن دیستال کلات و یا پریفرال کلات سنسیتیو نمی باشه. تمام مریضای کرونیک ترومبو امبولیک پولمونری هایپرتنشن باید رایت هارت کاتترایزیشن نزدشان صورت بگیره. البته در تشخیص و تداوی از این مریضا پری آپراتیو IVC فیلتر و انتی کوآگولیشن در نزد مریضا توصیه میگرده. البته تمام از این مریضا باید که برای سرجری ایوالویت شوند. تداوی داخله در نزد از این مریضا پروستاسیکلین، بوزانتن و یا انتی اندوتیلین و بالاخره فاسفو دای استریس 5 اینهیبیتور برای مریضا کمک می نماید. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتوران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.